سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم با هم آستین این کت ایرلندی رو با هم دیگه در بیاریم، الگوی آستین رو. خب برای این ما به اندازه های نیاز داریم. به اندازه بلندی آستین از انتهای سرشونه تا جایی که میخوایم بلندی آستینمون باشه. بستگی داره آستینمون میخواد کوتاه باشه یا بلند باشه. اندازه بعدی که ما نیاز داریم به اندازه دور بازو هست، به اندازه دور این بازو هست و این کار رو ما راحت میگیریم. این کار رو ما تنگ نمیگیریم چون کت هست و نمیخوایم کارمون تنگ بشه. من حدودا 3 تا 4 تا انگشت رو گذاشتم بین آستینم، بستگی داره، شما میتونین 3 یا 4 تا 3 یا 4 رو بذارین. خب من به اندازه 35 سانتی متر میخوام. این سایز این با من متفاوت هست، من سایز این دارم بهتون میگم. این آستین بستش، دور بازوی بستش 24 ولی من دارم با 3 انگشت آزاد میگیرم، براش در اومده 34. ما به این دو اندازه نیاز داریم. خیلی خب، ما به یه مربع نیاز داریم. این مربع یه مستطیل، ببخشید، این مستطیل طولش میشه به اندازه بلندی آستین. طولش میشه بلندی آستین، بلندی آستین. برای من 50، حالا اینجا اندازه دستتون بگم، برای من 56 سانتی متر هست، 56 سانتی متر. و به عرض مستطیلمونم به اندازه دور بازو که بهتون گفتم با 4 انگشت وسطش برای من شده 38 سانتی متر، 38 سانتی متر. دوباره اینو هم برابر با همین رسم میکنیم و خطمون عمود باشه و این مستطیل رو ما میکشیم به این صورت. این مستطیل ماست که طول و عرضش مشخص شد. حالا وسط این کار رو مشخص میکنیم. وسط این کار برای من که 38 سانتی متر هست میشه داشته 19 سانتی متر، یعنی از اینجا تا اینجا برای من میشه 19 سانتی متر، از اینجا تا اینجا میشه 19 سانتی متر. خب بعد وسط پایین کار رو هم مشخص میکنیم و الان ما به اندازه مچی آستین دور مچ با مشت بسته میگیریم. ولی خب اگه بخوایم با مشت بسته بگیریم اون فضا چی میشه؟ من به جایی که دور مچ بگیرم اینجا گذاشتم، میگم من چقدر میخوام گشادی آستینم باشه، دوست دارم اینجوری باشه، من 32 براش گذاشتم. شما میتونین کمتر یا بیشتر، بستگی به خودتون داره، میتونین کمتر بده. اگه دوست دارین اینقدر باشه اینقدر میذاری. 32 من 32 گذاشتم، تقسیم به 2 میکنم. خب تو وسط کار، اینجا که وسط کار هست، نصف اون 16 تا میام اینور، 16 تا هم میام اینور. خب برای من اینجا تا اینجا میشه 16 سانتی متر، اینجا تا اینجا میشه 16 سانتی متر. اینو علامت میزنم. حالا برای تاج آستین به اندازه 14 تا 16 سانتی متر میایم پایین، بستگی به دستتون داره. اگه دستای توپلی داری، بازوی توپلی داری 16 سانتی متر، اگه خیلی لاغره 14 سانتی متر. من نرمال 15 سانتی متر اومدم، ولی خب بین 14 تا 16 سانتی متر میایم پایین و یه خط عمود با این رسم میکنیم. حالا به اندازه 1/8 دور بازو، 1/8 دور بازو که مال من چند بود؟ 38 بود، تقسیم بر 8 میکنیم، برای من میشه 4.5. ما به 1/8 دور بازو، اون اندازه‌ای که با 4 انگشت ما گرفتیم منظورم هست، نیاز داریم. از اینجا به اندازه 1/8 دور بازو میایم جلو، از اینجا هم همونقدر 4 سانتی متر و نیم، 4 سانتی متر و نیم. خب بعد از اینجا هم 4.5، 4.5، از اینجا هم 4.5 میایم جلو. خب حالا این خطا رو به هم دیگه وصل میکنیم. این خط، حالا بخوام اندازه گیری و این خط، حالا این خط رو 3 تا وسطش رو مشخص میکنیم، تقسیم به 3 میکنیم و وسطش رو مشخص میکنیم. حالا میخوایم تاج آستین رو ببریم. از اینجا، حالا من با یه رنگ دیگه رسم کنم، تا وسط کار رو صاف میایم، از وسط اینجا تا وسط اینجا رو هلال میام، بعد از اینجا صاف میرم تا بالا، وسط اینو مشخص میکنم تا وسط این صاف میام، وسط اینو هم مشخص میکنم تا وسط این صاف میام، از اینجا هلال میرم، دوباره وسط این صاف، از اینجا تا وسط این هلال، دوباره میام پایین تا وسط این، از وسط این
تا وسط اون هم صاف میریم. بعد این خط رو به اون خط پایینمون وصل میکنیم که مچ آستینمون هست به این صورت. حالا کار رو باید قیچی کنیم. اینجایی که قیچی میکنیم و الان سبز نشون میدم. این کاری است که قیچی میکنیم. دور تا دور این کار رو قیچی میکنیم و بعد شکلایی که دوست داریم، طرحایی که دوست داریم و توش میچینیم، دقیقاً شبیه لباسی که پشت و جلو، و کار رو میدوزیم و آستینمون آماده است. خب این تیکه رو ما باید قیچی کنیم. حالا با هم قیچیش کنیم. خب اینم از این آستین دولا میشه وقتی که بافته میشه به این صورت و این تیکه رو هم میبافیم به آستین. بعد میایم با هم دیگه اونجا رو هم ببافیم. حالا اینو باید تو شکلی که میخوایم رو بذاریم. خیلی خب بچه‌ها، من آستینم که آماده کرده بودم الان روش این طرحمو پیاده کردم، به صورت وارونه قرار دادم و سنجاق زدم. یه کاری هم که انجام دادم، این سر آستینم رو به اندازه 1.5 سانتی رفتم بالا و یه خط عمود تا اینجا کشیدم و این تیکه رو خالی گذاشتم. این تیکه رو میخوام همون بافتی که برای جلوی کار استفاده کردیم، یه بافت حبابی بود که ما استفاده کردیم، برای سر آستینم میخوام این بافت رو انجام بدم. خب اینم از آستین. حالا باید با نخ و سوزن اینا رو به هم دیگه وصل کنیم. دقیقاً همون کاری که برای تیکه جلو و پشت انجام دادیم برای وصل کردن اینا هم انجام میدیم. خب من اینا رو به هم وصل میکنم. توی پارت بعدی طریقه وصل کردن این آستین به لباس رو بهتون میگم.